سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و عقیده و در هر کجای این کره خاکی که زندگی میکنید. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام در مورد انواع زانودرد صحبت کنم خدمت شما. زانودردهایی که سالهای سال خوب نشده، حتی کسانی که تصمیم گرفتن به تعویض مفصل هم قبل از هر گونه اقدام تهاجمی این ویدیو رو ببینید، چون خیلی‌ها با این روش زانودردشون خوب شده، آرتروزشون درمان شده و حتی افراد بالای 60 سال هم بنده تجربه درمانشون رو داشتم در بحث زانودرد، در بحث آرتروزهای شدید و روماتیسم. 10 دقیقه با من همراه باشید در این ویدیو و من علتها و درمان زانودرد رو خدمت شما میگم. مطمئن باشین که آخر ویدیو لایک و کامنت به من خواهید داد. خب عزیزان، میریم سراغ انواع زانودرد. بعضی وقت زانودرد در اثر خشکی مفصل ایجاد شده که حتی ممکنه در سنین پایین هم باشه، یعنی افراد سنین بالا هم نباشن، ولی زانو خشک شده و فرد موقعی که مفصلش رو باز و بسته میکنه راه میره، احساس میکنه که زانوش یک صدایی میده و یک خشکی خودش حس میکنه که در مفصلش وجود داره که این قابل درمان هست و من خدمت شما روششو میگم. گاهی وقت هم بالعکس زانو متورم هست و احساس التهاب در مفصل داره که این موضوع هم به خاطر تجمع مایعات مفصلی یا در اصطلاح طب سنتی خلط بلغم موضعی تجمع پیدا کرده که این هم قابل علاج هست و من در این ویدیو میخوام این دو نوع زانودرد رو درماناشو خدمت شما بگم و اینها یه مقداری با هم متفاوت هست درمانش. برای درمان آرتروز یا خشکی مفصل در طب نوین معمولا یک سری داروهای مسکن و داروهای ضد التهاب یا داروهای کورتونی میدن. بعضی وقت نتیجه میده به صورت موقت و اگر هم نتیجه نگیرن میرن به سمت تعویض مفصل و جراحی و اینها. در روش طب مکمل و طب سنتی برای آرتروز روش‌های بسیار موفقی رو من تجربه کردم و با برنامه‌های غذایی که رطوبت رو به مفصل برسونه و در واقع اون مایع بین مفصلی رو تقویت بکنه، حتی غضروف سازی مجدد رو در مفصل مشاهد بودیم با همین توصیه‌های ساده‌ای که میکنم خدمت شما. عزیزان، مطالبی که میگم مطالب مجرب هست. بنده بیش از 50,000 نفر مریض ویزیت کردم، بیش از 15 سال، حدود 18 سال سابقه طبابت هم هست در داخل ایران، خارج ایران. اینقدر دستورات من ساده هست که خیلی‌ها باور نمی‌کنن مگه میشه با این روش‌های ساده درمان شد. من خدمت شما میگم که میشه، چرا که برای خیلی‌ها شده و درمان شدن و برای مفصل هم به شما قول میدم اگر حوصله بکنید، حتی کسانی که بالای 60 سال هم سن داشتن برگشته مفصلشون به حالت نرمال و دارن الان ورزش میکنن، پیاده روی میکنن و هیچ مشکلی هم ندارن. عزیزان، برای درمان آرتروز، درد زانو و خشکی مفصل، عواملی که خشکی رو تشدید میکنن باید حذف بکنید و کنار بگذارید. اول از همه من ممنوعات رو میگم. خیلی ها شاید خوششون نیاد یا مثلا بگن ای مگه میشه، ما اینا رو سالها میخوردیم این مواد رو. من توصیه میکنم که برای درمانتون دوره درمانی مشخص این مواد رو بذارید کنار. درمان که شدید دوباره خواستید مصرف بکنید. چند تا ماده غذایی هست حتما بایستی برای درمان آرتروز و درد مفصل کنار بگذارید. اول از همه چای سیاه هست، دوم قهوه هست، سوم ماست هست، ماست رو حذف بفرمایید انواع ماست ها رو، چهارم مرغ هست و پنجم ترشی. چای، قهوه، مرغ، ترشی، ماست. این 5 تا رو کامل باید حذف بکنید. دوره درمان ما بین 1 ماه الی 4 ماه طول میکشه، بسته به شدت تخریب مفصل داره، خشکی مفصل، سن افراد داره، ولی آثار بهبودی رو حتی از 2 هفته اول به بعد هم میتونید حس بکنید. پس اول از همه ترک ممنوعات. عزیزان، حالا چه مواد غذایی باید مصرف بکنید که از درون شروع کنه به بازسازی و مفصل شروع کنه به ترمیم؟ بهترین ماده‌ای که توصیه کردیم به بیماران نتیجه گرفتیم ژلاتین پای مرغ هست. پای مرغ دیدین حالت ژلاتینی داره، اینو بپزید، اون چربی روش رو بردارید و اون ماده ژلاتینش رو بذارید داخل یخچال ببنده. صبح، ظهر، شب 1 قاشق به همراه غذاتون یا خالی هر طور که میلتون بود میتونید مصرف بکنید، میل کنید. شما احتیاج دارید به یک سری مواد غذایی که این مواد غذایی سرشار از ویتامین دی باشه، کلسیم باشه، منیزیم باشه، یک سری املاح و مواد و مصالحی که برای ساخت غضروف و مفصل
نیاز هست برای ترمیم و بازسازی لازم دارید. این مواد غذایی که خدمت شما گفتم به سلیقه خودتون، به سلیقه آشپزتون، اینا بایستی در واقع در برنامه غذایی گنجانده بشه و هر روز مصرف بشه. مواد غذایی که ضروری هست در طول دوره درمان 1 تا 4 ماهه مصرف کنید به صورت مداوم و هر روز. یکی خرما هست، روزی 3 تا 5 عدد. دوم کدو حلوایی هست. کدو حلوایی اگر در فصلی بودید که بود، کدو تنبل استفاده کنید، سرشار از ویتامین دی هست که باعثی بپزید. بعد با روغن میل بکنید، روغن‌های سالم مثل زیتون. مورد بعد بامیه هست. اگر در فصلی بودید بامیه دیدید حالت ژله‌ای هم پیدا میکنه، بسیار عالی هست برای مفاصل. مورد بعد کنجد هست، کنجد خام. میتونید یه نلبک کنجد رو به همراه 5 تا خرما شما در وعده شام میل بکنید و این تمام اون ریزم و غذیایی که نیاز هست رو به بدنتون میرسونه. اگر حتی چربی خون ندارید میتونید یه مقداری در واقع روغن زرد یا روغن حیوانی یا روغن زیتون با این خرما مصرف بکنید برای جذب بهتر ویتامین دی. نمک مصرفیتون عزیزان باید نمک طبیعی و ارگانیک باشه. میتونید ویدیو نمک ما رو ببینید که چه نمکی رو انتخاب بکنید که فشار خون هم نگیرید و ریزم و غذیایی هم که نیاز دارید، الکترولیت هایی که نیاز دارید، املاحی که نیاز دارید، اونها هم به بدنتون برسه. حالا برای که درد زانوتون هم کم بشه در طول دوره درمان، شما از روغن استفاده بکنید. روغن‌های موضعی مثل روغن سیاهدانه، روغن بادام تلخ، روغن میخک خیلی عالیه که خودتون هم میتونید درست کنید. در ویدیوی میخک ما دستورش هم گفتم خدمتتون. هم مسکن هست و هم اثرات رطوبت دهی رو ایجاد میکنن برای مفصل، بسیار عالی هست. شما میتونید در طول دوره درمان شبها روغن مالی کنید، یه نایلونی روش بچسبونید و تا صبح این روغن اجازه بدید که خوب جذب بشه. این ویدیو رو با کامنت شما یوتیوب تشخیص میده که مفید هست. این ویدیو به افراد زیادی نشون میده. کامنت شما پالس محبت آمیز شما هست به ما و تشکر میکنیم که کامنت بدید. اسم شهراتون هم بنویسید، از کدوم قسمت این کره زیبا هستید و دارید زندگی میکنید. ما خوشحالیم که این مطالب به کشورهای مختلف داره میرسه از طریق شبکه یوتیوب که جا داره واقعا تشکر کنیم از این کادرشون، تیمشون، زیرساختشون و ممنونیم از شما که برای آگاهی خودتون وقت میذارید و این ویدیو رو میبینید. زانودردی که حالت تورم داره و ملتهب شده عزیزان، روش درمانش متفاوت هست با قبلی ولی در مصرف ممنوعات مشترکه. یعنی اون 5 تا ممنوع رو که گفتم خدمتتون، چای، قهوه، ترشی، انواع ترشیجات، مرغ ماشینی، مرغ هایی که پر اسید هست، این مرغ های سفید در واقع، و قهوه، اینها رو بایستی در دوره درمان حذف بفرمایید و کامل حذف بکنید. حالا اگر سردرد میشید یا مثلا برای حذفش میتونید روی شیب ملایم آرام آرام رنگ چای رو مثلا کم بفرمایید. در طی چند روز یا 1-2 هفته این رو کامل بذارید کنار و اتفاقات خوب برای مفصل شما، برای زانودرد شما بعد از حذف این ممنوعات خواهد افتاد. برای این نوع زانودرد عزیزان مواد غذایی که خیلی خوبه که استفاده بکنید و جواب بگیرید و من نتیجه خیلی خوبی هم دیدم از این مصرف این مواد. یکی پودر سنجد هست. سنجدی که با هستش پودر بشه، هم هسته و هم در واقع خود اون گوشت و پوستش، کلا پودر سنجد رو به همراه شیربادام شما مصرف بکنید. شیربادام آب و بادام و عسل هست. 15 تا بادام، 1 قاشق عسل، 1 لیوان آب تو مخلوط کن بریزید، 5 دقیقه بزنه میشه شیر. بعد 1 قاشق هم از این پودر سنجد بریزید. این رو هر شب مصرف بکنید، 1 لیوان شب، 1 لیوان صبح، به همراه 3 عدد خرما. این رو به عنوان یک معجون کمکی بسیار خوب، هم برای کمخونی خوبه، هم برای اعصاب خوبه. حالا من نمیخوام وقت شما رو بگیرم. موادی که داخل سنجد هست برای مفصل در این افراد بسیار عالی هست. خوراکی بعدی که خیلی برای این عزیزان خوب هست اسپند هست. اسپند یک سری تبلیغاتی هم بر علیه شده و اینها، اینجوری نیست. سالهای سال ما داریم استفاده میکنیم، به مریضانمون توصیه میکنیم استفاده کردن، نتیجه گرفتن. اسپند یک درجه خشکی بالایی رو در بدن ایجاد میکنه، خیلی خوبه. همون چیزی که ما میخوایم، رطوبت رو کم بکنیم، التهاب رو کم بکنیم. اسپند رو اینجوری که میگم خدمتتون استفاده بفرمایید. شب اول 10 عدد، هر شب یک دونه بهش اضافه کنید و مثلا شب 30 که رسیدید شما میشه 40 تا دونه اسپند قورت میدید با آب و نباید بجوید، فقط قورت بدید. این برای زانودرد
کسانی که التهاب مفصل دارن فوق العاده عالی هست. مورد بعد برای خوردن این افراد از اینا نخود هست. نخود چی؟ نخود پخته تو رژیم غذاییشون قرار بدن، نخود بخورن، نخود رو بپزن یا نخود چی بخورن، بسیار عالی هست. یه روغن موضعی هم میگم برای کسانی که التهاب مفصل دارن، بسیار عالی هست. روغن و نمک، ترکیبی از روغن زیتون، روغن‌های مالشی بگیرید. روغن زیتون 1 استکان، نمک هم 1 استکان بریزید و آب هم 3 لیوان. این ترکیب رو بذارید روی گاز، اجازه بدید خوب بجوشه و هم بزنید که یک ترکیب یک نواختی بشه. آبش که تبخیر شد، به روغن که افتاد، اون ترکیب روغن نمک رو ضماد بکنید روی پاتون هر شب و این رو با مدت 3 هفته این ضماد رو انجام بدید. نتیجه بسیار خوبی خواهد داشت. عزیزان تشکر میکنم از همراهی شما با ما و اگر سوالی داشتین مشاوران ما در خدمت شما هستند. خدا یار و نگهدار.